قرآن میگه یدنین علیهن من جلابیبهن، از چادرای خود سری خود آویزان کنه، نزدیک کنه. تو را میگم برادری مسلمانم، تو را بالله قسم زنید که در دفتر میره جلباب داره، چادر کلان داره، دخترید که در مکتب میره پتلون در جانش است یا جلباب در جانش است، تو خود مؤمن میگی؟ ولا مکتب قانون گذاشته، ای چند صد نفر که شما رای داده در صندوقش کارت انداخته، ای جناب ملی ها را که مقرر کرده در پارلمان، کدام حکم خلاف اسلام باشه؟ مکتب ما مکتب مسلمان است یا مکتب کفار است؟ مکتب غرب است یا مکتب مسلمان؟ در سرزمین اسلام است یا در سرزمین کفر؟ در کدامش است؟ دختری با حجاب نمیگذاره، پس روی میکنه در خانه. کدام آتن بیک است که پس روی میکنه؟ این دولت است کیست؟ این ملت است کیست؟ این سرزمین است کیست؟ ما کدام دین داریم؟ یکی از شاگردان مرا سوال میکنه، مولوی صاحب استاد داخل میشم و کلی ما میخیزیم. ما گفتم نه درست است. استاد بگوی دلیل بر ما شریعت، ما پابند دین هستیم، ما مسلمان هستیم، او امری را در اینجا انجام میدیم که دین ما بر ما اجازه میده. اگر دین اجازه نمیده تو استاد سر ما حق نداری. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. ما آهسته آهسته کلی چیز حیثیت و آبرو و همه چیزی خود دین خود از دست دادیم. یک معلم مردم مکلف به این میسازه برای ما قیام کنه که داخل شدیم دستن کلگی تیار سید استاد شوی. مرتبه تو از پیغمبر بالاست، مرتبه تو از صحابی بالاست، تو مسلمان هستی، این را برای خود جایز میدانی؟ نماز خوانده نمیشه. چرا خوانده نمیشه؟ ولا در تیم نماز ساعت درسی داریم. مملکت اسلامی در تیم نماز ساعت درسی می داشته باشه؟ در تیم نماز کار می باشه؟ ای بالله قسم شما خوب یاد داشته باشه کدامتان در سروبی قطع آلمانیا کار کرده؟ آلمانیا اعلان کرد که پیشین رسید گفت ساعت نماز است، گفت بری عبادت تا نبکنه. مردم دو طایفه شدن، یک طایفه رفتن نماز خواندن، دیگه طایفه قرار ششتن نماز نخواندن. وقتی که نماز خوانده شد امو طایفه را که علایده نماز نخوانده بود اعلان کرد، بر از لیست حاضری کشید، گفت بری شما اینجا حقی کار کردن به بند نداره. چرا نداره؟ به الله خود شما متعهد نیستی، به الله خود شما وفادار نیستی، به ما وفادار هستی. بزرگترین خائن شماستی. بره دیگر نمیگیرم تا نه. کافر بری تو وقت نماز میده اما مسلمانی چرا خیر؟ این مردم، این سرمعلم، این مدیر، این وزیر معارف، این دولت، این پارلمان به الله چی جواب میگه که در وقت نماز ساعت درسی باشه، ساعت کار باشه؟ هر وزارت جواب بگویه، جواب بگویه. ما قرار خدا گرفتیم مسلمان هستیم. خب مسلمان هستیم، کدام مسلمان؟ کدام غیرت؟ آیا نماز ترک میشه؟ نماز ترک میشه؟ بالله قسم که یک نمازم ترک میشه کلی دکتری را خاک در سرش. اگر من انجینری بزرگ میشم در یک روز 1 میلیون معاش میگیرم، خدا در مقابلش چند؟ در مقابلش یک نماز الله امر الله پایمال میشه، قضا میشه، ما او را در خاک مندازم. حقوقی مسلمان امیره میگه، دین الله امیره میگه، دین الله امیره تقاضا داره. مومن بدار که خدا امروز بچه تو دختر تو در مکتب الله اکبر نماز نمیخونه، هزاران شاگرد است، چرا در اون ساعت درس است؟ چرا احتجاج نمیشه؟ چرا مطالبه نمیشه؟ ولی گلم نکنیم و جای گله هم نیست. بگو چرا گله نکنیم از جناب کدام مفتی و بگوی مولایی دکتری که در تلویزیون ظاهر میشه زنگ برش میزنه جناب من در فلان مؤسسه کار میکنم، مرا در نماز جمعه نمیمانه، چطور کنم؟ جناب برش فتوا میده که نماز پیشینی تا بخوان. مفتی صاحب، مولوی صاحب، ملا صاحب، آقا صاحب، دکتر صاحب، این فتوا را کی برات جایز کرده که در نماز جمعه پروا نداره؟ کار میکنی اونجا در مملکت اسلامی او تو از نماز جمعه من نمیکنه، خود تو نماز پیشینی تا بخوان. اگر تو واقعا فقه خود خوانده باشی، افسوس که فقه هم نخوانده. در فقه اعذاری که نماز جمعه را ترک میکنه کدام است؟
تا امی عذرم برام بیار که در مؤسسه کار میکردی تو را نمیمون پیشینیت را بخوان. امی عذرم در فقه برای من نشان بده که من بفهم که تو مذهبیستی، من بفهم که تو فقه را میدانی. این دین است، این دین است. دختری ما تو پتلون کده میره.